الرحمن الرحیم. مضمون طرح و تجارب علمی مضمونی هست که از مضامین اختصاصی در رشته آگرونومی و بنده پاهندوی دکتر نظریان هستم که این مضمون به عهده من گذاشته شده جهت تدریس برای سمستر هشتم. مضمونی هست دارای 3 کردیت و روش تدریس ما به صورت اسلاید هایی هست که با توضیحات روی اون خدمت شما تقدیم می شود. در هفته پنجم و جلسه سوم مضمون طرح و تجارب علمی یا اکسپریمنتال دیزاین در خدمت شما عزیزان هستیم. در اینجا ما فصل دوم این مضمون شروع میکنیم که در رابطه با اصول کلی تجزیه واریانس بحث شده. همچنین در این فصل طرح‌های کاملا تصادفی رو یا Completely Randomized Design یا CRD رو مورد بحث قرار خواهیم داد. مدل‌های آماری طرح را بحث خواهیم کرد. مدل آماری طرح، روش تصادفی نمودن، عملیات آماری و فرمول‌های وابسته را توضیح خواهیم داد و تمرینات نیز در آخر فصل مانند فصل گذشته برای شما عزیزان ارائه خواهد شد. اما مطالبی که در این جلسه ما به او خواهیم پرداخت، در شروع فصل و قبل از اینکه ما طرح‌های تحقیقاتی رو شروع کنیم نیاز هست که اصول کلی تجزیه واریانس در این زمینه مطالب را خدمت شما بیان کنیم و با آشنایی اصول کلی تجزیه واریانس بعداً میتونیم ما طرح‌های مختلف مورد تجزیه و تحلیل قرار بدیم. همچنین در اینجا توضیحی در مورد آزمون F یا F تست که اساس تجزیه واریانس بر آن بنا نهاده شده توضیحات خواهیم داد و سپس جنبندی از درس خواهیم داشت. اما اصول کلی تجزیه واریانس ببینیم که چگونه هست. برای اولین مرتبه رونالد فیشر اصول کلی تجزیه واریانس بنیانگذاری کرد. تجزیه واریانس عبارت است از انجام یک سلسله عملیات ریاضی که توسط او ما میتونیم مقدار کل تغییرات یا اختلافات موجود در یک آزمایش یا یک تحقیق را به قسمت‌ها یا اجزای مختلف او تقسیم کنیم. بعضی از این قسمت‌ها یا از این اختلافات یا این تغییرات ممکنه به خاطر عواملی باشه که خود محقق او را مخصوصاً و تعمداً در آزمایش کنه تا اثر اونا را بر روی صفت مورد مطالعه تعیین. اگر محقق خودش اختلافات را ایجاد میکنه، بله، به طور مثال چگونه؟ فرضاً ما بخواهیم اثر مصرف مقادیر مختلف کد نیتروژن را بر روی محصول گندم مطالعه کنیم. خب عامل کد ما خود ما عمدن جهت تحقیق این در آزمایش اضافه کردیم. فرضاً به یک پلات اصلا کد ندادیم، مقدار کد مصرفی 0، به پلات دیگه مقدار کد مصرفی فرضاً 50 کیلوگرم در هکتار، به پلات بعدی 100 کیلوگرم در هکتار و به پلات بعدی 150 کیلوگرم در هکتار. پس
یک سری اختلافات رو خود ما ایجاد کردیم، خود ما مقادیر مختلف کد رو دادیم، بنابراین پلات های مختلف رشد متفاوتی دارن. او که کم کد دادیم مقدار کد از او کمتر، و او که بیشتر دادیم، او که کم کد دادیم میزان محصول تولیدی از او کمتر، و او که بیشتر کد دادیم محصول بیشتر تولید کرده. پس خود ما بین پلات ها اختلاف ایجاد کرد. بنابراین حالی در اثر تجزیه واریانس ما این تغییرات رو میخواییم چکار کنیم؟ توسط عملیات ریاضی این کل تغییرات که در آزمایش ایجاد شده به قسمت های مختلف بشکنیم. فرضاً سهمیه کد مقداری از اختلافات در اثر کد هست و سایر اختلافات دیگر که بعداً آهسته به او میپردازیم. پس مطالب سعی کنیم که همراه هم پیش بریم و مطالب بگیریم و بفهمیم که اگر مطالب را فهمیدیم کلیات یا تجزیه واریانس برای شما خیلی راحت میشه. پس کلیات توجه. اولین مرتبه پس رونالد فیشر اساس گذاشت، اساس تجزیه واریانس. خب مقداری از این اختلافات یا تغییرات خود محقق ایجاد میکنه، مقدار دیگر ممکنه از دست از اون خارج باشه. پس بعضی دیگر زایده عوامل غیر قابل کنترل هست. به طور مثال محصول یک پلات به پلات دیگر اختلاف داشته، دلیل از اون ممکنه شیب زمین باشه، حاصل خیزی خاک باشه و یا اینکه در یک قسمت آب بیشتر جمع میشه، در یک قسمت آب کمتری، و بنابراین باعث ایجاد اختلاف در میزان محصول در پلات های مختلف شده که این غیر قابل کنترل بوده، دست محقق خارج بوده. نمیتونسته بفهمه که آیا این پلات خاکش شومتره یا این پلات به حساب بافت خاکش فرق میکنه، و یا اینکه این پلات حاصل خیزتره و اون پلات نیست. خب پس بنابراین برخی از این تغییرات و اختلافات رو خود محقق ایجاد میکنه، برخی دیگر ممکنه زایده عوامل غیر قابل کنترل باشه. حالا برای بهتر فهمیدن این موضوع یک مثال بزنیم. جهت تعیین اثر مصرف مقادیر مختلف کد نیتروژن بر چند رقم جو ما چند رقم جو انتخاب میکنیم. فرضاً جو هیوات، جو وطن و چندین جوی که فرضاً در افغانستان داریم. این جوها رو چکار میکنیم؟ انتخاب میکنیم. چند نوع جو، چند مقادیر مختلف هم کد نیتروژن می‌نامیم. حالا میخوایم میزان محصول به دست بیاریم. خب همه پلات هایی که ما کشت کردیم کد مختلف دادیم و رقم های مختلف دادیم. همه از این پلات های آزمایشی ما محصول یکسانی نخواهیم داشت. خواسته و ناخواسته اینا با هم متفاوت خواهد. فرضاً در یک متر مربع کشتی که ما کردیم در پلات، در یک متر مربع در یک پلات ممکنه حدود فرضاً در هر متر مربع ممکنه 2 کیلوگرم جو به دست آمده باشه. در پلات دیگه 180 1 کیلو 800 گرم به دست آمده باشه. در پلات دیگه 2 کیلو 200 گرم به دست آمده باشه. در یک پلات 150 1 کیلو 500 گرم به دست آمده. پس بین پلات ها محصولی که ما برداشته در آخر فصل فرق میکنه. ممکنه از 1 کیلو 500 تا 2 کیلو 200 تفاوت داشته باشه در هر متر مربع زمینی که ما کشته. خب حالا این اختلافات بر اثر چی بوده؟ مقدار از این اختلافات، از این تغییرات کلی که ایجاد شده بین پلات ها، ما این کل تغییرات تحت عنوان چی بگیم؟ مقدار کل تغییرات رو ما میخواییم به اجزای از اون بشکنیم. این عمل میگیم عمل تجزیه واریانس یا شکستن تغییرات واریانس هایی که وجود داره، اینا رو تجزیه میکنیم. خب یک عامل ما ایجاد کردیم چی؟
به هر کدوم کد متفاوت دادیم. فرضاً به یک کدوم هیچ کد ندادیم، به یک کد نایتروژنی که دادیم 50 کیلوگرم در هکتار دادیم، به یکی دیگه به ازای 100 کیلوگرم در هکتار دادیم و به یکی بعدی 150 کیلوگرم در هکتار. 4 لول کدی داریم: 0، 50، 100، 150. پس یک عامل ایجاد اختلاف را شناخته شده هست ما ایجاد کردیم. اثر کد جزء عوامل شناخته شده. دوم، اثر ورایتی های مختلف ما انتخاب کردیم. ورایتی های مختلف پتانسیل تولید متفاوتی دارن، یکی کمتر یکی بیشتر. پس یک عامل دیگر که میتونه باعث ایجاد تغییرات در میزان محصول به دست آمده در پلات ها بشه ورایتی هست. پس ورایتی های مختلف عملکرد متفاوتی دارن. این دو تا عامل شناخته شده رو ما ایجاد کردیم. اما یک عامل دیگری هم هست، اینتراکشن از اینها، یعنی مقدار کدهای مختلف اثر متفاوت بر رقم‌های مختلف داره. این تحت عنوان اثر متقابل یا اینتراکشن کد و ورایتی میگن. یک ورایتی کدپذیره، یک ورایتی کدپذیر نیست. یک ورایتی با 50 کیلوگرم در هکتار به حد اکثر عملکرد میرسه، ورایتی دیگر با 100 کیلوگرم در هکتار به حد اکثر عملکرد میرسه. پس یک اثر متقابلی هست بین کد و ورایتی. این سه تا عامل شناخته شده هست که ما که به عنوان محقق هستیم اینها رو ایجاد کردیم تا میزان محصول جو را بررسی کنیم. پس اثرات تکی هر یک از عوامل، اثر کد، اثر تکی است، اثر ورایتی، اثر تکی است و اثرات متقابل کد و ورایتی، اینا عوامل شناخته شده. اما گاه ممکنه علاوه بر اینها عوامل ناشناخته هم وجود داشته باشه. عوامل ناشناخته عواملی است که دسترس ما خارج هست. به طور مثال یک از عوامل ناشناخته که اینها را تحت عنوان اثر خطای آزمایش میگیم، ممکنه شیب زمین ما چکار شده باشه؟ طوری باشه که برخی پلات‌ها آب بیشتر میگیره، برخی کمتر میگیره. نفهمیدیم، تنظیم کردیم، چاره هم نیست، داره پلات‌ها جور شده. بنابراین باعث ایجاد خطا شده. برخی پلات‌ها محصول از اون بالا رفته، آب مناسب رسیده برای اون، برخی آب سریع از اینا عبور کرده و آب کافی نرسیده. یا یک قسمت زمین حاصل خیزتر بوده، یک قسمت حاصل خیزی کم بوده، یک قسمت پیچ زیاد بوده، یک قسمت پیچ کم بوده. پیچ زیاد باعث شده که محصول یکی در حدود خنثی بوده، یکی در حد اصلی، باعث شده که محصول کم بشه. یا علاوه بر این عامل دیتا برداری، ما 2 نفر را به ساحه روان کردیم، دقت افراد متفاوت بوده. وقتی که میزان محصول وزن میکردن یکی دقت کم بوده، برخی پلات‌ها دقیق اندازه گیری شده، برخی نشد. یا وسیله اندازه گیری و دقیق نبوده، ترازو دقیق نبوده. اینها همگی جز عوامل ناشناخته یا شناخته نشده است که در قسمت خطای آزمایش جمع میشه. پس بنابراین کلیات تجزیه واریانس بر اساس همین بیزی هست که ما در اینجا به صورت شماتیک برای شما نشان دادیم. این رو اگر در حافظه خود داشته باشید به راحتی میتونیم ما سایر عملیات انجام بدیم. پس بنابراین کل تغییراتی که باعث ایجاد اختلاف در میزان محصول در پلات‌های مختلف جو، ارقام مختلف جو و در اثر مصرف مقادیر مختلف کد نایتروژن به وجود آمده به 2 دسته عوامل شناخته شده و عوامل ناشناخته تقسیم شد. که عوامل شناخته شده را ما ایجاد کردیم که اثر کد، اثر ورایتی و اثر متقابل کد و ورایتی هست، و عوامل ناشناخته که در اثر خطای آزمایش یا عواملی که از کنترل محقق خارج بوده تحت عنوان خطای آزمایش جمع شده جز عوامل ناشناخته است. خب حالا در قسمت بیزی ما این کل تغییرات های منابع تغییر را در داخل بیزی که باعث ایجاد تغییرات شده به عنوان منابع تغییر می‌دانیم که گفتیم برخی از آنها قابل اندازه‌گیری، قابل کنترل در دست خود ماست و برخی دیگر از دست ما خارج است. حال برای سنجش و
تعیین میزان اثر هر عامل بایستی معیار به خصوصی در هر آزمایش به کار برده بشه. حالا که ما اینها رو چی کردیم، باید با یک معیار بسنجیم. ما میریم به بازار، فرضاً میخواییم کچالو بخریم. کچالو رو بر اساس چی میخریم؟ بر اساس متر؟ نه، بر اساس کیلوگرم. پس یک معیاری هست. میخوایم بریم پارچه بخریم، پارچه رو بر اساس کیلوگرم میخریم؟ نه، بر معیار دیگری است، بر اساس متر. میخوایم بریم فرضاً یک شیشه آب، یک شیشه پترول بخریم، بر اساس چی میخریم؟ بر اساس لیتر، یک لیتر، دو لیتر و یا گلن و امثال این که معیار گلن یا گالون معیاری هست که فقط در امریکا بخواد. خب کار نداریم. پس برای سنجش این عوامل شناخته شده و عوامل ناشناخته باید معیاری ما باید داشته باشیم که اون معیار بتونه برای ما این تغییرات نشان بده و اونها رو بسنجیم نسبت به اون معیار. برای اساس برای اولین بار افتخار ایره همونطور که گفتیم رونالد فیشر از خود کرد و آزمونی را ایجاد کرد، معیارهایی را ایجاد کرد برای تجزیه واریانس که از اون معیار استفاده میکنه. اون معیار چی هست؟ اف تست هست. به افتخار رونالد فیشر این تحت عنوان اف تست یا آزمون اف. آزمون اف چی هست؟ آزمون اف حاصل تقسیم عوامل شناخته شده به عوامل ناشناخته است. یعنی واریانس ها، تغییراتی که در اثر عوامل شناخته شده ایجاد میشه، اگر اثرات از اونها رو بر واریانس عامل ناشناخته تقسیم کنیم، در اصل ما افتست انجام دادیم که این روش را رونالد فیشر برای اولین بار از آن خود کرد، به افتخار از اون گرفت. بنابراین تحت عنوان FS یا F استودینت او را نامید. به این روش انجام بدیم. واریانس عوامل شناخته شده را تقسیم بر واریانس عوامل ناشناخته یا ارور کنیم، یک عدد میده تحت عنوان F. این FS گفت یا F استودینت. S از استودینت میاد. F استودینت محاسبه میکنه یا F محاسبه شده. این به دست آمد. خب حالا این که به دست آوردیم، این با چی بفهمیم؟ ما این بریم یک کیلو کچالو بخریم، بر اساس کیلو هم میخریم، اما چگونه میخریم؟ سنگ ترازو یک چیز استاندارد هست، یک وسیله که توسط اداره استاندارد تنظیم شده. او به یک کفه ترازو میذاری، به کفه ترازو دیگه سنگ میده، به کفه ترازوی دیگه کچالو میریزی، به کفه ترازوی دیگه شکر میریزی. مقدار شکر و کچالو هر دو تا با هم برابره، چون سنگ استاندارد است. پس حالی که FS محاسبه شده را ما محاسبه کردیم به این روش که واریانس هر عامل شناخته شده یعنی S1 مربع، واریانس قبلا گفتیم S1 مربع یعنی واریانس عامل شناخته شده، همیشه عامل شناخته شده S1 و عامل ناشناخته یا خطا همیشه S2. واریانس S1 مربع تقسیم بر S2 مربع یا واریانس عامل ناشناخته یا ایرور. این که به دست آوردیم باید یک معیاری داشته باشیم تحت عنوان به حساب سنگ ترازو. سنگ ترازو ما چی است؟ با محاسبات زیاد فیشر و محققین آمدن جدول تنظیم کردن، گفتن اعداد مختلفه، گفتن اگر اف تست را شما اف اس را محاسبه کردید این گذاشتیم به یک پله ترازو و اف جدول یا اف تی، اف تیبل، اف تی را در کفه دیگر ترازو، اگر اینها بالا پایین بود، بعد از اون ما برای شما میگیم که چگونه باید محاسبه کنیم. پس برای اینکه گرفتیم که کلیات تغییرات مربوط به آزمایش تقسیم بندی شد به اجزای از اون و بعد از اون واریانس های هر عامل شناخته شده. عامل شناخته شده چی؟ فرضاً کد بود در مثالی که گفتیم
ورایتی بود و اثرات متقابل. هر کدوم جداگانه یک اف جداگانه ای دارد. اف اس جداگانه برای از اون نسبت به واریانس خطا یا عامل ناشناخته محاسبه میکنیم. حال اف اس ها را با جدول ای با تی تیبل یا جدول تیور مقایسه میکنیم و این آزمایش را تحت عنوان اف تست که به افتخار فیشر بود ایره نومیدن. پس حالا اف جدول با روش های محاسباتی خاص خود هست که ما نیاز نداریم، ما فقط جدول در اختیار بذاریم و یا اینکه برنامه‌های مختلف، سافت‌ورهای مختلف خود از اونها جداول را در خود حفظ دارن. شما اعداد را میدیم و سریعا به شما میگه که آیا این قبول است یا قبول نیست. خب حال سه حالت عمده ممکنه در عملیات تجزیه واریانس پیش بیاید. اولی که FS یا F استودنت یا F محاسبه شده شما چی باشه؟ کوچکتر از FT باشه، از اون جدولی که داریم از اون خوبتر باشه. اگر خوبتر بود یعنی کفه ترازویی که شما داریم سبکه، بنابراین تفاوت ها معنیدار نیست. میگه که فرضاً تا به طور مثال میگه همیشه در رابطه با معنیدار بودن و معنیدار نبودن یا تفاوت‌های معنیدار و معنیدار نیست را این مثال ارزه دارم. در مورد توجه داشته باشید، شما اگر رسم گذشت‌های مختلف سربازها رو دیده باشید در تلویزیون از ارتش‌های مختلف دنیا، می‌بینید که همه قد سربازها با هم مشابهه. در واقع همگی 100% یک قد نیستن. به طور مثال اونایی که برای رسم گذشت میآیند قد از اونها مثبت منفی 180 سانتی متر، مثبت منفی 1 سانتی متر. یعنی چی؟ یعنی که ممکنه 179 180 به 181 باشه، مثبت منفی 1. خب اینها معنیدار نیستن، اینا مشابه هم، یعنی این دوستان تفاوت وقتی که بین هم پهلوی هم قرار بگیرن خیلی معلومی نمیکنه. اما اگر آمدیم اختلاف قدها شد 10 سانتی متر، خب از 10 سانتی متر تفاوت ها خیلی مشخص میشه دیگه. او که 170 او که 180 او که 190 مشخص میشه. پس بنابراین در این جهت ما معیار میسنجیم، میگیم تا یک عدد که تفاوت ها معنیدار است و از اون به بعد معنیدار نیست. بنابراین جدول FT برای ما این معیار نشان میده. میگه اگر فرضاً برای هر تجزیه واریانسی که ما انجام دادیم، هر واریانسی که به دست آوردیم، اگر این F عامل شناخته شده تقسیم بر F عامل ناشناخته مقدار از مقدار عدد جدول یا F T یا F تیبل یا F جدول خودتر بود، میگیم تفاوت ها معنیدار نیست. NS یعنی not significant، مخفف NS از non significant، یعنی تفاوت ها non significant از تفاوت ها معنیدار نیست. این دوتا مشابه هم هستن. اما اگر FS محاسبه شده شما بیشتر از FT شما بود، میگیم تفاوت ها بسیار معنیدار است. این چیزی که محاسبه کردیم به دست آوردیم از اون چیزی که جدول به عنوان معیار سنگ ترازو به شما نشون داده این خیلی بیشتر هست. پس تفاوت ها بسیار معنیدار است. اما یک حالت حد وسط هم داریم. حالت حد وسط زمانی است که FT جدول شما FS شما F محاسبه شده شما از FT جدول 1% بزرگتر باشه و از FT جدول 5% کوچکتر باشه. در این حالت میگیم تفاوت ها معنیدار است، با 1 ستاره نشون میدیم. پس اگر تفاوت معنیدار بود میگیم با 1 ستاره در سطح چی؟ در سطح 5%. و اگر تفاوت ها بسیار معنیدار شد یعنی در سطح 1% FS شما بسیار از FT چی است؟
از FT بزرگتر است. اینکه 1% و 5% چیه؟ شما که تا حالا که نگفتی 1% و 5% چیه؟ ما معمولا آزمایشات مختلف تحقیقات را بر اساس فیصدی احتمال خطا در آزمایشات بیولوژی 100% ما دقت نداریم، خواسته و ناخواسته اختلافاتی به وجود میآید. بنابراین آزمایشات ما، تحقیقات ما تا زمانی مورد تایید است که دقت از اونها 1% یعنی 99% احتمال دقت داشته باشه، 1% خطا، این خیلی دقت بالایی هست، و یا ای که نتایجی که ما ارائه میکنیم با 5% خطا باشه و 95% احتمال دقت داشته باشه. بنابراین در آزمایشات همیشه باید توجه داشته باشیم که سطح احتمال 1% و سطح احتمال 5% در چیهای شما، در آزمایشات شما، در تحقیقات شما رعایت بشه و اینها بر اساس جداول FT تنظیم شده، هم برای 1% یا FT تبل شما، F تبل شما بر اساس 1% هم هست، بر اساس 5%. شما باید نتایج خود را مقایسه کنید، ببینید که در سطح 1% دقت از اون هست یا در سطح 5%. پس در این اساس شما میتونید 3 حالت داشته باشید. یک، یا ای که FS شما یا F محاسبه شده شما از F T یا F تبل یا جدول شما کوچکتر است که میشه NS یا نان ساینیفیکانت یا تفاوت‌ها معنیدار نیست، و یا ای که F محاسبه شما بین FT 1% و FT 5% هست که در اون صورت میشه تفاوت‌ها معنیدار، و یا ای که FS شما، F محاسبه شده شما، F استودنت شما بزرگتر است از FT، از F جدول شما بزرگتر است در سطح 1%. بنابراین با 2 تا ستاره نشان بدیم، تفاوت‌ها بگیم بسیار معنیدار است. خب در اینجا رسیدیم به پایان مطالب ارائه شده در این بخش. از شما خواهش میکنیم که مطالب را 1 مرتبه، 2 مرتبه، چندین مرتبه مطالعه کنیم و همراه با مواردی که ما توضیح دادیم اینها را به حساب توجه داشته باشیم، دقت کنیم. امیدوارم که مسائل و مطالبی که در چپتر و کتاب ارائه شده برای شما واضح بشه. مسئله خیلی مشکل نیست، فقط با مطالعه میتونیم انشالله به موفقیت مورد نظر دست یابیم. مسائلی که در این جلسه گفته شد کلیات در رابطه با کلیات تجزیه واریانس بود و آزمون F که امیدواریم مورد استفاده شما قرار گرفته باشیم. در اینجا اگه سوالی باشه ما در خدمت هستیم و الی همه شما را به خداوند کریم میسپاریم. مطالعه از منابع فوق و همچنین چپتر فراموش